خاله، شما با من قهرید؟ من میدونم که از حرف مامان حتما دلخور شدید، اما من که اون حرفو نزدم. بدون هیچ شکایتی اشتباهات پسرتون رو بخشیدم و باهاتون برگشتم و حالا همه چی رو فراموش کرده. دارم با شما حرف میزنم. نه دخترم، من اصلاً با تو قهر نیستم. من از ته دلم برای این تصمیم تحسینت میکنم که دوباره برگشتی. اما مامانت میخواد که من این خونه رو به اسم تو بزنم. چی؟ مامانم به شما اینو گفته؟ آره. حالا خودت بگو من چطور میتونم چنین کاری کنم؟ اگه فرهان پسر منه، پس ارسلانم نوه منه. شما کاملا درست میگید خاله. من از این تعجب میکنم مامانم چرا این حرفو زده. بعداً ازشون میپرسم. نه نمیخواد بپرسی، الان الکی دلخور میشه. چرا باید دلخور بشه خاله؟ اون اول خواهر شما و بعد مامان منه و بین خواهرها این اتفاقا پیش میاد. حتی شاید دلخور بشن، اما توی دلشون از شما هیچ کینه‌ای نمیگیرن. من نمیخوام بین شما کدورتی باشه. امروز خیلی حرفای عاقلانه نمیزنی دخترم. باید عاقل میشدم خاله. توی دل من بعد از این اتفاقا یه ترسی پیدا شده که همیشه از این وحشت دارم اشتباهی ازم سر نزنه، که فرهان بخواد منو از زندگیش بیرون کنه. خدا نکنه دخترم، خدا نکنه تو روزی از این خونه یا از زندگی فرهان بیرون بری. یه چیزی رو یادت باشه، تو اول از همه خواهرزاده من، بعد همسر فرهانی. نمیذارم که هیچ ظلمی بهت بشه دخترم. من اینو بهت قول میدم. خاله، آقا ارسلان حاضره؟ میتونم بگیرمش؟ چی شده زنده داشت؟ تو چیزی گفتی؟ چیزی نگفتم، بلکه میپرسم موضوع چیه؟ شما از تو خیلی دماغید. حتما توهم زدی. من هیچیم نیست. توهم نیست خانم. حتما شما آقا بزرگ با هم دعوا کردید. سر صبحونه هم ساکت بودید و اونم به آقا ارسلان توجه نکرد. واسه این آقا ارسلان ندید چون برای دفتر رفتن دیرش شده بود. و تو چرا این حرفا رو از خودت در میاری هن؟ حرف در نمیارم خانم. از قیافه شما قشنگ معلومه که کی ناراحت هستید و کی خوشحال. منم از بزرگام شنیدم خانم، کسی که برای آدم با ارزش باشه اگه باهاش قهرید باید اونو حتما راضیش کنید. نباید ارزش و اهمیتش رو ندیده بگیرید. باید فوراً باهاش آشتی کنید. تو بچه رو پیش مادر جون ببر. من میخوام اتاقمو تمیز کنم. تو برو. هر جور صلاح بدونید خانم. بریم ارسلان، پیش مامان بزرگ بریم. نه، فرهان برای این موضوع کوچیک نمیتونه قهر کنه. پس من یه کاری میکنم، اینو مشخص میکنم و بعد بقیه کارا رو میبینم. یه چیز دیگه هم بود میخواستم بهتون بگم. راستش این قسمت چی باید قرار بگیره؟ شما جواب بدید، شاید مسئله مهمی باشه. چی بهش بگم؟ که چرا تماس گرفتم؟ الو؟ همه چیز خوبه؟
آره راستش من کاری داشتی؟ نه فرهان، من راستش همین. باشه پس بعدم با هم حرف میزنیم. باشه؟ فعلا ببخشید. اشکالی نداره. آدم خانواده دار همینه دیگه. آره خب داشتم میگفتم که با ایمان بقیه کارانم چک میکنم. درسته. پرونده رو میذارم اینجا. من واقعا چرا اینقدر به اون فکر میکنم؟